کلان استیدا کنیم و از کسایی که همکاری ضرورت دارن برباد کنید این شب یک دانه میخوره. خب آبو کو پایین سایک پایین بالا سایکوله بالا سایکو نکنه که ماشین بکشی دانی تا واز باندن دستی باند سایستا ایتو خب سایستا سایکو برما سایکو. Hello, dear friends. We really want to support this family, this old man. He's a cook and she is also a cook. We would like to support them in Bamyan. So they really need good facilities in Bamyan because they are living in cave. So they need a good house, they need healthy water and also a lot of stuff. So our team will serve them. If you want to do some donation for these people, we are ready to help you guys. Please contact our WhatsApp number. I will appreciate you guys. سلام خدمت تمام بیننده‌های عزیز. ما باز پیش پدرجان آمدیم، پیش مادرجان آمدیم. این بار همون خواهر ما که پول برای اینا روان کرده بود باز مسئولیت گرفتم که اینا را شفاخانه ببریم، پیسه تداویشان رو ببریم و چیزی که در خانه ضرورت داره مثل کمپل و از چیزای دیگه بهشون خرید بکنیم که حال هوای بامیان هنوزم سرد است. دیگه امروز آمدیم خدمت پدرجان و مادرجان. چطور است مادرجان؟ مریضیت خوب است؟ مریض هستم میشه. همه شب مریض شور مگر توی اگر بالا انت میلاد مو پای میشه دست فلج میشه. بیا انشالله بخیر باشه. بابا چطوره بابا؟ بابا دیگه نفس قیدی ما است دیگه تایم. بابا به درک رفیق بابا. خدا جور داشته باشه، خدا کم نکنه. دیگه انشالله خوب میشی. بابا دیروز که باز خوب غلی ماده شوک شد. بگه اینجا بگه می روغا دام بین خودم جنگ کردم. و تو خیر رفت میکنه. نفس تنگی پیدا. نفس تنگی. خب انشالله خوب میشه بخیر. دیگه یک چیزی که در ذهن ما اومد، شما تصمیم داره که جایی باشه که خانه داشته باشین، یک تا خانه باشه، آشپزخانه باشه، یک تشناب، یک چیزی که منظم‌تر زندگی. درست تشکرش می خانه این قبول دارم. دم خانه بگیرید ما همیشه اینطور همسایه نباشم. اینطور همسایه داری بخی باشه. ما دیگه اصلا کوچ خود هفته مرد کجا بود؟ شما رو در این مغاره هم کس نمیمونه دیگه. در این مغاره هم نمیمونه. پشت زمین مردم سنچتون بودیم از اونجا کشید نه اینجا مادیم. ولی از اینجا پشت زمین مونم. بیننده عزیز ما همکاری میکنیم. اولویت پدرجان و مادرجان داره. ما پیشنهاد میکنم برای دوستایی که علاقه‌مند است اگر امکانش باشه که به اینا در بامیان خانه جور کنیم. یک دو خانگک شوه، یک دالیز، تشناب حمام و یک آشپزخانه. اگر علاقه‌مند بود دوستا میتونن مثل خواهر اینا همراه ما در ارتباط شون. ما انشالله تمامی اما تای مراحل شه قانونی پیش میبریم. یک روز شده کم پدرجان در خانه گرم و نرم آرام اونجا خواب کنه، مادرجان هم راحت شه. اگه کار کنی بسیار پیش ما خوشحال میکردیم سای رادی از مقارو مونه بکشیم دیگه خانه بو برین. هر سال دیگه این ترم سای دو جولی گنده خوشیاکش کو سربلکش کو ما مصرف هم درست کجا کنیم. چقدر مصرف میشه که دو تا خانه آدم جور کنه احتمالی؟ سودایی پیدا نمیشه اینجا اگه اونجا باشه؟ سودایی اگر خودتون پیدا کنی و ما اینجا بگردیم که ما تو نمیگه خانه باشد قشنگ خانه باشد دو منزله سه منزله باشد ما تو دیر نمیخوایم یک خانه فقیری که مقصد که دو جولی گنده ما در جای ما بری آرام بگیری از همی حشرات و مثلا خزنده و ایگابا نجات کنیم. من در خدمت شما هستم. بیننده‌های نهایت عزیز مهربان، این پدرجان به خاطر آشپزی که میکرد تا بال بسیار زیاد برش آسیب دیده، شیشهایش مشکل پیدا کرده. امروز بخیر میریم پیش دکتر و همکاری خواهر ما و در آینده تصمیم داریم اینا برنامه آشپزی گپاشون متوقف کردن دیگه نمیشه میگه به خاطر که صحتشون اولویت داره و اینا به کمک‌های بسیار اولیه شما دوستا ضرورت داره. کسایی که علاقه‌مند است شماره واتساپ برنامه تماس بگیرن. ما در خدمتشون هستیم. حالا میریم پیش دکتر، پدرجان پیش دکتر میبریم، مادرجان هم کم مریض است اینا رو میبریم دیگه.
باز ما شما در ارتباط هستیم. شماره واتساپ برنامه فقط تماس بگیریم. ما در خدمت شما دوست هستیم. بریم. موقع موتر هم اینجا هست دیگه لب سرک. موتر میشینیم. چه مدت زمان است که سلفا پیدا شده پدر جان؟ مثل نفس خیلی زیاد میشه بازی بغل میرسد درد میگیره؟ بغل میگیره درد نیست باز نفس خیلی بالا سلفا میگیره. انشالله قابل تشویش نیست حل بشه و راه چاره باش پیدا بشه. مشکل داخله داره؟ مشکل داخله داره. یک نفس؟ آه. چیزا گرفتیم تیکت نمره دار فاکتر بفرمایید. سلام علیکم. خوب هستین سر شما خوب است؟ بفرمایید اینجا. بخیر آمدید. بخیر باشید. تشکر. من پدرجان شدم نوارا زندگی میکنم. دیگه مشکل تنفسی دارم. مال خودش مشکلاتای خود بگوید. کاکا جان مریض شدی؟ مریض شدم. چی مشکل داری کاکا جان؟ این نفس قیدی داریم. خب. نفس قید میکنه. این بغل بسیار متر درد میکنه. نفس قید میکنه. خب. این سرم فشار میه. باز بغل میکرد که نفس قید با سر بسیار درد داره. خب. خب. این پای درد. چقدر وقت شده این مشکلات های خیلی دیر میشه. چقدر دیر مثلا یک سال دو سال میشه؟ یک سال میشه یک سال میکنه نفس قید. خب سلفام داری باز آره سلفا بسیار سلفا داریم. خب اما سلفا بلغم چیزی میه نمیده باز؟ بلغم میه. بلغم خون مون خود چیزی نداره؟ نه.
خب شبها تا برق مرق ایزا میکنی یعنی؟ عرق میکنم آره. عرق می‌کنی. یک بار فشار میاد شب. از وقتی که مریض شدی دمی جریان یک سال دو سال دکتر رفتی نرفتی باز؟ رفتیم بسیار رفتیم دکتر. کجا رفتی؟ بین میده دواخانه ها رفتیم. خب اونجا باز دکتر معاینات چیزی کرد؟ کردم معاینات کردم مگر. معاینات خون، عکس، معاینات بلغم نه چیزا اون نشده؟ هیچ همین دوای سرطان داده خلاص. دوای سرطان داده. خب امی وقتی که مریض شدی دمی جریان وزن خود از دست دادی ندادی؟ وزنت کم شده زیاد شده؟ من کم شدم ولی خلاص شدیم دکتر صاحب. ولی بیخی خلاص شدیم. اشتها چطور از خوراک؟ اشتیام ما نداریم. نداری. نه. شام پلان دارم. فشار تا کسی معاینه میکرد؟ آره شام بالا. باز دوا میخوری بخاطر آره، دوا فشار؟ می‌خورم. پرهیز هم میکردی؟ آره پرهیز میکنم تا یک ماه را تا 20 روزه. خب بازم ممکن مخاطم بازم اما دکتر صاحبایی که بر دوا میداد کدام خوبی میکرد نمیکرد باز خوب خوب میشد میشدی؟ دیگه. باز بیا گفت ما چند دفعه رفتیم دواخانه رفتیم تا گولی بسیار میداد. کار نمیکرد؟ هیچ کار نمیکرد. پیچکاری هم بسیار شدیم. خب خب پیچکاری هم پنسیل میشدیم. کار ما یک مانی فیزیکی میکنیم کورتیزول تو چیزاش میشه چی میکنن؟ یک معاینه میکنن انشالله قابل تشویش نیست بعد از انشالله دکتر صاحب باز هست انشالله نظریات کنید شما خواهد بیرون نامی چی است کاکا جان؟ محمد حسن محمد حسن چند ساله شدی؟ 70 70 از کجا هستی؟ از خود بامیان از هستی؟ خود بامیان هستم شهیدان. شهیدان از کدام منطقه هستی؟ مامرای شهیدان. محمد شهیدان بسیار خوب کارک مانی شبها عرق میکنی گفتی؟ آره شب عرق میکنم باز بسیار سردرد هم میشی؟ سردرد میشم فشار. گوشایت صدا مدا داره نداره چیزی باش؟ ترقص میکنم. Abuku? Seysen. Point sayku point. Point sayku point. Bola sayku ole? Bola sayku? Kafet istemez kutu. اما سلفا که میکنی بلغم میه؟ بلغم نه دکتر. بلغمت خون منخ نداره باز؟ نه بلغم خون نداره. خودم با خودم دکترها که رفتی بلغمت خمانه نشده؟ نه بلغم معاینه نکردم. یکی طبیعی که می دیدم اجازت اینی رقم دسته بگیر دار بتخونی آفرین شما که تایر شما اکسیژن بانه کنم شد اونجا ده بخش معلومات ما نوشته میکنم درسته معاینه بتونی نشون نه نه چشتش گرفتش 70 ساله شد امسا با چای ما چیزی خوردی نارمال خوردی نخوردی؟ ما خوردم کمتون چای خوردم. خب تشنگی خو نداری زیاد تشنه حالا خو نمیشی تشنه خو نمیشی گشنام میشی سوزاک موزاک چیزی میشی تشنام زوزت میدوی یا سوزش داره تشنام هم زوزت میری
بچه ها بچه که تشخیص خطایی شده که چی گفت است تشخیص چی گفت است بیسون اینم بخش بریم پدرجان اینجا میریم ماینات گفت دارن همه شیش و خون نیست دارم ماینا میکنم اینجا تو بخش معلومات جواد یک مانا که زیر مراد کنم hiç almış. Kazma geçmiş. Kami kazma geçer koymuş. Zindar olsun, zindar Bu da problem konu. Teşekkür ederim. Zindar olsun. Hazır. Bu da şifresi, bu da bu bir kazma. Görüşürüz. Bir X-ray çalmış. Bir de çarşı geçti. Tabii. Eksiğim sarıpa ki buradan çok basar. Bas bas,emi bas. Ha bas bas, bas. Zindar olsun. Yönetim dostu peşinden başa akşamına gidip ilk peşi koyup başa sokuyor böyle tabii. Ha, bir bakın baba. Davud laboratuvar neyse. ها پدرجان در لابراتوار بریم خونتان میگیرم ماینا میکنم ماذا تصل المغز؟ سلام ایشان هم میکشید؟ نه کجا شروع نکنم خب بگیدیست وعليكم السلام بخير عليكم قول نجيب الحمد لله نامتان چی است خاله جان؟ نام گلچهره گلچهره از کجا آمدین؟ از مغارای دیگه از مغاره بامیان آره نمت خیلی مرکز با چه مشکل داری خاله جان؟ من نمیشه زیاد سرم درد داره این تو گراس میکنه دیگه گابر نمیشنم خب دستای من جمع میکنه میلردم آها که میدای یعنی همیشه این سرم درد میکنه زیاد درد میکنه خب دیگه اش که گلی ملی میخورم خوب نه چه کم شده این مشکلات یک پیدا شده؟ یعنی مشکلات از ما تقریبا یک سال شده دیگه یک سال شده. آره یک سال شده میدید چه مشکل داره میدید؟ میدیم دیگه اینطور میشه چیزا که میخورم مثل برنج اینطور دیگه آدم نمیتونه سر دمیش میکنه خب دیگه این سر میاد زیاد درد میکنه خب. دستای من جمع من میلردم بدی استفراغ چیزی داری؟ نه اونطور نداره شکمت میدید دمیش نمیش میکنه؟ دمیش میکنم همیشه دمیش داره ایسال قبضیت مبزی چیزی نه نیست؟ نه حسال مثال نیستم ای تو آب ترش و تلخ و بالا نمیاره؟ اینطور کسبه که چی میفهم بخیم بینی دماغم که بنده خب یعنی بنده دیگه اونطور حسال مثال اونطور نیست جان تا و کفت و چیزا میاره نمیاره؟ تا که بیرک می پای درد داره خب اینطور جان کف میره سرخ میره تا جاگا دیگه این میدی پای قسمت پای می میدی قسمت دیگه در میدی بسرم دیگه گرم نمیم تو یخه خب بگه ما در خودم مابین باشم یا در رادیو این بندای درد داره کلی بندای اینا درد درد داره؟ داره اینا درد داره اینا درد میکنه اینا تب و عرق مرق چیزی خود نمیکنی؟ نه مطور عرب نمیکنم تبم نمیکنی؟ در میدی پس قدر سلفا میکنم کم سری وقت سلفا خیره ولی دیگه
یعنی معده و سر و گوش اگه یک نفر گم زن من نمیشنم دی باره که باز مریض شده بودی دکتر رفتی نرفتی؟ نه این نه هیچ دکتر نه. نرفتی چرا؟ نه اون یک بابه ضعیف یک کجا رو بگیره خود دی مریض ما مریض نه دمی کلینیکای دولتی هم نرفتی؟ نه. دکترهای دولتی سیار که به نه. کلینیکای دولتی که هسته اونجا هم نرفتیم شفخانی ملاولا هم چیزا نرفتی؟ نه هیچ دکتر طرف دکتر نرفتیم نه دینارات که دیست که زیاد این سر ما درد میکن اون موی خالت سر اومد مو پشت میدان خب اون موی خالت سر مو شورت و تای چطور مو کدادا دید نخ خب فشارت خب بالا نبود تو گفته هسته اون خودمون تو گفت شورت فاینا تو رو گل خوب نیا شاید هسته این بابه ما میشه مریضه خب خب خاله جان ما تو یک معاینه میکنم بخیر که ببینیم که چی گپ است فشارت بلند است پایین است چی گپ است این نمیفهم نمره کنم جان ما که نمیفهم درد خورم این می پایا شالا این می کمر شالا دیگه نمیفهم چند ساله شده بودی؟ اما 70 باشیم دیگه زور دنیا دیگه هم سعدادی این نرخم دستی تیتر من تو بگوی نمیشنم بگویم تو گل رسم میکنه دیگه نمیفهمی که گوید خب مکم نفس بگی نفس بگی مکم بس ما نفس نگی خب امکانات داریم که برای زیاد شما برای مانت شما امسا با چای خوردی خاله جان؟ شاید که وقت کمر خورد دیگه نان صبح نخورده خب دی اشتیاق نداری ظاهرا نه دیگه دیگه سلوکی تو فلوگه همه جوش کرد سلوکی وقت نمو خاله جان کافی دست کمی واز بگی این مانت شما خرد میکنیم برو خاله جان اونجا که خیلی مادر جان جان مادر تلویزیونی گپ ها مانت شما باید Reaktor adı var şöyle düşüyor. Sırt bazen bulacak sırt olacak. Sırt. Çarşı. No, fis نگرفت
چیز کمک میگم مخاطب این نه ما فقط همین خانواده که بدون سرپرست هستن ما دارن کس دیگه ما کوشش میکنیم که در بخش صحت مثلا بعضی کمک های اولیه داشته انجام بدیم. کار مثلا کوچک است وقت کار کلان نیست که ایدا کنیم بعضی کسایی که کار ضرورت داره باز داری که مثلا چی هست؟ ما یک جوجو اسماعیل افغانستان سفر رسولی لطفاً افغانستان درسته که شما از کجاستین؟ خود از بامیان هستم تو کابل زندگی میکنم خیلی خوش شده زنده باشین تشکر ممنون خواهش میکنم الان انجام ندادیم کمو وسیله میشیم و کسی که مسئولیت به ما داد امور کش خاله رو بیرون بشانیم بفرمایید آقا جان شما بیرون بشین دروازه رو مانع میکنم یک دقیقه منتظر باشین کاکا ما میخوام که مانی تلویزیونی شما رو بکنم شکمتان یک مانی تلویزیونی بکنم خب که گرده های جگرت مسانیت یاد چه رقم است هست کمی همکاری شما رو میخوایم هست شکمتان کمی پرباد بکنید پرباد کن آفرین بیخی خوب است شکمت پرباد کن حاجی صاحب نفس خوب عمیق بگی آفرین شکمتان رو پرباد کنید پرباد کن حاجی صاحب شکمتان رو پرباد کنید حاجی صاحب شاخ کن شاخ کن شکمت حاجی صاحب شاخ کن با پندان حاجی صاحب شکمت یک دقیقه حاجی صاحب خوب که من کارایت خراب نشه که خدا خوب بس معنیشون دکتر صاحب چقدر خود معلوم میشه؟ نتیجهش بخیر ما یه ریپورت شجور میکنیم یک دقیقه بعد ریپورت شجور میشه درست بسیار زیاد تشکر به خاطر زحمتتان لطف کردید کار که است کمی گرده هاش مشکل داره چون عمرش هم زیاد است پروستاتش هم کمی کنار شده ما برش BPH میگیم یعنی بیناین پروستاتیک هایپرتروفی است
و کم تم گردهاش من کنکریشن داره ان شاء الله قابل تشخیص نیست. ان شاء الله حل میشه. ما را پولش جان تشکر. دیگه سیستماش و خوب است، گرده هاش و مثانیش کم تم رحمش که میکروبی است، پیادی داره. پیادیش هم قابل تشویش نیست، خب یگانه مشکلش که هست و ما برش گالستون میگیم یا سنگ های کیسه صفرا یا سنگ های تلخه. تقریبا 19 میلی سنگ داره این خاله در کیسه صفراش. باز اینا با جراحی ضرورت دارن؟ این برای جراحی ضرورت داره و برای تداوی نمیشه. تداوی رای علاجش نیست. رای علاجش که است یگانه یا عملیات است که اوپن عملیات شود، کشیده شود و یا هم لیزر شود که توسط لیزر. در بامیان امکانش هست که عملیات بکنه؟ در بامیان که است لیزر امکانش نیست، خب اوپن سرجری امکانش هست که باید. انشالله خطر مواجهشون نیست. خب خطر است دیگه این خب نه به خاطر عملیات نه به خاطر عملیات کدام مشکل نیست، چون فشارش خوب است، کنترل است، کدام مشکلی مزمن نداره، شکر نداره، فشار نداره، دیگه برای عملیات آماده است. عمرش هم تقاضا میکنه، عمرش هم خاصیت نیست. تشکر. میشه که برای عملیات تداوی شود ان شاء الله. سلامت باشین. اسمال السنيت ها كل شيء خلي بيكش جاكات خلا وسكات خلا جان يخلطه باقي وسكات خلا بيكش يلنا كشفهم نوم تشيل كوكو اما شي كان يخلي يجيب شانه راست برای پایین بگیر بس یعنی باید شور نخوره خب کاکا خدا شد بیا بریم خلاص. باز نتیجه ماینات میاد دیگه چی گپ است؟ ان شاء الله قابل تشویش نیست. لطفا سر من پیشم دید ماینه کردم. ان شاء الله قابل تشویش چیز نیست. ماینه ما تو پایین اکشن پیش ماینات خوب خلاص پیش دکتر سر پیش همینجا بیا اجازه است؟ بسنده است؟ بفرمایید. سلام علیکم. من نتیجه ماینات رو فرجام آمده. خدا جان بیشه منجی بشین سر میز بشین شما بخیر که من این ماینات دارم بشین. این کاکا دیگه همون نلکای ششایش به اصطلاح ساده که برتن بگیم که نلکای شش بند است دیگه، به این خاطر است که نفس خیلی برش پیدا میشه. ما برش سیوپیوری میگیم، برانشل اسما و سیوپیوری یعنی چیزا است مشکل ششش دیگه. نفس خیلی به اصطلاح ساده امیانه نفس خیلی داره و در اصطلاح طبابت ما برش سیوپیوری میگیم. تداوی از اینکه هست
یکی خوبی است که خود کوشش کنه که بخیر از خود از گرد و غبار از دود و چیزا نگاه بکنه خود چون گرد و غبار و دود و هوای ملوث برای خیلی ضرر و تاوان داره چون یکی از عوامل می امراض شوشکی است امی هوای آلوده و گرد و غبار و دود است یعنی کوشش کنه که خود از این چیزا نگاه بکنه و در ضمن برش دوا میتیم که بخیر که هم میکروب شوشش کم شود و هم همو نلکه های شوشش که چی شده باید پس کاری خود شروع کنه و نفسش نه کاکا اصلا گفتم قابل تشویش نیست تو خدا تشویش میگه دکتر سرویس نواستا میتونه انشالله حل بشه و می تداویش باید یک چند دیر دوامدار باشه هر یک 3 ماه تداوی شما بخیر که مشکلش رفع شود بعد از اینکه شما دوام میدیم ما یک ماه دوام میدیم در آخر ماه پس مراجعه میکنیم مراجعه بعدی از این خیلی ضرور است چون ملاقات بعدی از این ما میبینیم که چقدر دوای ما نتیجه داده و چقدر مریض شفایاب شده بسیار در بازو باز تصمیم میگیریم که آیا دواش تغییر بکنیم دواش کم بکنیم زیاد بکنیم اما ان شاء الله باز پیش فهمیده شد پدر جان یک ماه دوام میده و یک ماه بعد باز پس میایم ما شما اینجا خب 3 ماه زیر تداوی میباشین ان شاء الله با صحتیاب میشی با امید خدا و کمی فشارش هم بلند است باید برای فشار خود توجه بکنه چون فشار یک مریضی است که او تداوی نداره صرف کنترل میشه کنترلش امورای سیگه پس کاکا جان کوشش که باید دوای فشار در خطا نتی دوای فشار که باید میتیم برای یک ماه است روز یک دانه تابلت به خاطر فشارت میخوری صحیح شد یک مسئله دومیت تون دوا میخوری بخیر خوب و دیگه پرهیز میکنی کم نمک بخو همیش کم چرب بخو گوشتگاه و چیزا را نمیخوری صحیح شد و اگر بسیارم که خیلی مهم است گاهی بخیر اینجا هفته یک بار 2 بار بیا اگر خو میتونی خیر است ما فشارت هم تو مفت معاینه میکنیم یک دفعه در هفته یک بار 2 بار فشار خود معاینه کن که از فشار خود خبر باشی که فشارت در کدام حد است بالاست پایین است دوا بخوری نخوری پرهیز بکنی نکنی صحیح است تا که فشار خود معاینه نکنی تو تصمیم گرفته نمیتونی که آیا ما دوا زیاد بخورم یا کم بخورم پرهیز بکنم یا نکنم صحیح است همیشه گپ فشار شما را کنترل میکنه دوا پرهیز و معاینه کردن فشار خون شما صحیح است این شد درباره فشارت و درباره نفس خیلیت باید دوا میکنیم دوای خود منظم در وقتش استفاده میکنی و دیگه خود از گرد و غبار و از دود نگاه میکنی ان شاء الله صحیح است بخیر دیگه پروستات داره پروستاتشان کمی کلان شده چون اون نظر به عمر است تقاضای عمر است که پروستات باید کلان شود خود حدی نیست که عملیات شود ان شاء الله دوا برش میتیم و آهسته پروستاتش هم اما اعراضش گم میشه بخیر صحیح است بسیار تشکر دیگه کدام گپی خاص در خونش نیست خونش شکر نداره چربی جگر نداره اما زردی سیاه نداره و میکروب خون نداره یگانه چیزی که در خونش شیشه است اما غلظت خونش زیاد است هیموگلوبین خونش تقریبا 17.7 است که کمی بلند است تا 16.5 نرمال بباشه خواهی کاکا که است 17.7 است کوشش کو کم قدم بزن که جریان خونت خوب باشه کم قدم بزن که جریان خونت خوب باشه صحیح است چه قدم میزنی حرکت میکنی اما که جریان خونت خوب بشه باز در جا لخته نمیشه بند نمیمونه سکته نمیکنی باز صحیح است دیگه چون خونت اینجا غلظتش زیاد است دیگه دوام برات میدیم ان شاء الله که غلظت خونت هم کم شه ان شاء الله صحیح است تشکر دکتر و دوا برش نوشته میکنیم نوشته کنید که در ملاقاتهای بعدی که بخیر میگی خوب این معاینات و عکس همراه خود میری که ما نظر بعضی معاینات بفهمیم که سابق چی مشکل داشتی چی دوا خورده بود یا باید چی بکنیم صحیح است یا را گم نکو خانه که رفت یک جای پاک منظم را محفوظ نگاه بکن صحیح است ان شاء الله مزمن داره یعنی از مزمن 6 داره دیگه این امرای مزمن که هست یک نقصه و دو نقصه مریض تداوی نمیشه حداقل مریض باید 3 ماه 4 ماه 5 ماه دوا بخوره بعد از اون باید نتیجه بگیریم صحیح است این نقصه که هست نقصه یک ماه هست
هم به خاطر معدهش است، هم به خاطر شوشش است، هم به خاطر فشارش است. یک بار دوای خود تکمیل میکنه، در آخر تداوی به خیلی دفعه از خانه مراجعه میکنه که بعد از سر معاینه شود و نتیجه بگیریم که تا کدام حد مریض شفای هم شده بخیر ان شاء الله. صحیح است؟ بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب. در مورد خانم گفتنی داشتیم که اگر در مورد خانم که است دو مشکل داره که مشکل هاضمه داره که کسی سفراش سنگ داره، گالستون داره تقریبا 19 میلی که او همراه دوا و همو سنگ از بین نمیره، باید دو جراحی شود، یا لیزر شود یا جراحی عملیات اوپن سرجری ما برش میگیم، عملیات واز یا که توسط زمو کسی سفراش کشیده میشه، همراه سنگ منگش کشیده میشه. و دیگه مشکل هیموروید داره، هیمورویدش باید تشخیص قطعی شود که این در بامیان نمیشه، باید کابل برده شود و بعد از تشخیص قطعی تصمیم تداوی گرفته میشه که آیا عملیات کار داره یا تداوی کار داره. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب. همین مثلا دوا رو بیارم که این ایماناتش هست یه رقم نمیکنه، خب زن در جای محفوظ نگاه میکنه، داخل تداوی بخیلی این ایمانات نقصه شد، این ایمانات خونیش هست، این ایمانات خونیش هست، این تلویزیونیش هست و اینی هم عکسی شش هست. تشکر دکتر صاحب. دوا رو بگیریم بعد از اون که بیارم اینجا دفعه. این شب یک دانه میخوره خون با یک ماده واسطه درسته. این دوای فشارش از خود صبح یک دانه از این میخوره درسته. بعد از غذا صبح که وقت که به نماز میخوره همون وقت میخوره. بسیار. و یک ماسته این خوب این بخاطر میکروبش سینهش هست خب یک دانه که صبحکی چای خورده دو نزی میخوره اوی به نفس قیدیش هست خب کم بیاویر است در ماشینه که انداخته میشه کش میشه و مطرقش هم میگم برید کل اگه فهمی خود کاکا جان بگو که مطرق صبحکی یک دانه میخوره همین پیلین است خب باید مستعین این دوی چی که هست داریم در ماشین انداخته میشه میتونم بس کاکا همون رقم تو در خانه کن سر خود فشار میاری خود ای تو کش میکنی سعی کن من سر دان خود کش میکنم سر دماغ خود ایلام میکنم ای تو نکنیم که ماشین بکشی دانی تا واز بانه دان دستی بان سعیست ای تو خب سعی کن بر من سعی کن فهمیدی؟ این ششتایت آزاد میکنه خب که نفس صحیح بگیری بگردی مانده نشوی این نمی دو واسطه خب نمی اگه دوایت خوردنی نیست از این کپسول میکشی این را کش میکنی اینجا بندازی خب اینجا که انداخت این را پس بند میکنی این را یک دفعه دو دفعه سه دفعه پچوخ کو کپسول میده میشه باز همین رقم که ما کش کردم نه یک جای راه میشینی 6 دفعه همون رقم کش میکنی که نفست خوب آزاد شود یک دانه روزانه هر صبح یک دانه کش میکنی خلاص صحیح است؟ یایش هم برای پدرجان اگر تشریح بکنید دو بخوامد سی رقم صبحکی که چای خورد یک دانه از این میخوری هر دوش یک جنس است صبحکی بعد چای که خورد یک دانه از این میخوری بعد از نان این اوی یک وقت میخوری خب هر دوش بعد از چای است فهمیدی صبح اینمی که صبح وقت به نماز خیستی یک دانه از این میخوری پیش از نان صبح وقت که به نماز خیستی همون وقت میخوری اینمی شو که به بستر رفتی یک دانه از این میخوری هر دوش یک جنس است و اینمی دوای فشارت است هر صبحکی یک دانه میخوری هر صبحکی دن سیر خوب چای که خوردی باز از یک دانه میخوری اوی در ماشین انداخته میشه صبحکی یک دانه کش میکنی خلاص اما شیشی تا چایش باز میکنه بسیار تشکر یک چی؟ جان میدونی که نه بر میده دادم و دیگه دوایت مکمل است خوب شربت میده
نیست این خوبی چیز در دوا برای تای شربت کرده خوب کار میده این راست 50 میشه دوایش باز ما بده تو که شما پولم کاری شما میدون که ما یک چیز کنم که تو شکری 16 و نیم شده خلاص اینجایی بطنی نمیزه 4 ساله من سعی میشه اونا دوا هستی؟ باش منظم استفاده نکنید. شست میدونم اشته که بزرگی شستم هست گیلاس ها میندازی خب یک وقت شبانه میخوری صبحانه میخوری کاری خود خوش شب بخوری خوبه هر وقت قبضیت میده شد ضرورت رفت شد ایره بند میکنی با وقتی ضرورت باز شروع میکنی صحیح است؟ ها فهمیدی؟ قبضیت میده شد ضرورت رفت شد ایره بند میکنی باز یاب میشه باز شروع میکنی این صبح شام بعد از نماز خون این همی 3 وقته پیش از نان میخوری این همی صبح وقت که به نماز میخوری از این میخوری یک دانه خب خلاص دیگه یک صبح دیگه صبح میخوری پیش نان دیگه اوین شبانه 20 قطره در این گیلاس ها میندازی میخوری خلاص صحیح است؟ غذایش میشن این نونی خدمه شاشتنیم سلام حالا دوای تو فهمیدی نه؟ فهمیدم. شکر از باورم اون پشتش نوشته است کس دفانه است که خط بفهمه برکت میکنه دوای کشکی اگزارم کنی دوای کشکی در تو داخل تنفس میگه هر صبح یک چیز میگیره گلی را داخل از اون میگیره سه دفعه تو فشار میده باز نرم میشه باز قدمش کش میکنه از دماغش بیرون میده خب ایتا گلی کش فهمیدی بکنی که داخل ماشین میندازی قدم کش میگی بس دماغ پس میشه روزی سلام علیکم. تشکر سلام تشکر برای تمام کارتون خدا نگهدار چرا نان میخورید؟ تشکر لطف کردید خواهش میکنم سلامت باشید شما اما این داوید دیگه امشب بگیریم یک کمتون دکونی موتر پرتیم بودم تو بریم خانه دیگه صحیحه؟ برو که بریم من صحبت میکنم به خاطر موضوع مشکل شما بس نظر همکارای ما رو گرفته شما دوا و گپاتون رو اشتیام کنیم باز شاید شما رو کابل ببریم دیگه موضوع خیلی جدی نیست قابل تشویش نیست نه من یک روز در مدرس بس پس میگم هم روبرو خواهی؟ شما تو داماتر بشینیم هم یک میوه دیتون بگیرم؟ بس بالا بشیم نهایت از این میزبان جوان سپاس خواهیم برنامه رو دنبال کردیم پدرجان مادرجان رو بردیم شفاخانه دوایشون رو گرفتیم معایناتشون رو گرفتیم شما در تصویر مشاهده کردیم
تا برنامه بعدی شما دوستا را به خداوند یکتا می‌سپاریم و تشکر میکنیم از خواهرمون که همراه ما همکاری کردن در قسمت تلویزیون و مادر جان که قرار است انشاءالله به خیر ببریم کابل در قسمت تداویشون در اونجا باید صورت بگیره. به خاطر بخش نسای ولادی است، دکترهای خانم دوامیان نیست، ولی که اینا باید در اونجا برده شود دکترهای زنانه رسیدگی بکنن. شما که امروز ما دوا کردین، زحمت کشیده بچه ها، تشکر، یک جوان تشکر، سرفراز باشین، زنده باشین. خواهش میکنم مادر جان، این مسئولیت ماست. تشکر، بسیار زیاد زحمت کشیدین. خواهش میکنیم همین مسئولیت کمکایی که در شما کردین، دوا کردین ما بابی مرا، هر دوی مرا، یک جوان تشکر از شما، به خدا جان سپردیم. زنده باشید. دوستان نهایت عزیز، تا برنامه بعدی خدا نگهدارتان و تشکر میکنم باز از خواهر ما که همکاری کردن که در قسمت تداوی اینا موفق بودن.